ما افغان هستیم، با افغان بودن ما می جنگم. یک روز نباشه، یک روز تن ما آباد میشه. بعدش که میبینیم هر کی تو وطن ما بیایه با مهمان نوازی میکنیم، مثل وطن کشورهای دیگه نمیکشیم هم دیگه را، نمیکشیم. کسی که با کشور ما مهمان بیاد ما او را از گردنش بکشیم، از گردنش بگیریم، ما بس کنیم گردنش نمیکنیم. ما مهمان نواز هستیم، ما حق داریم، ما انسان هستیم، ما مسلمان هستیم، ما هر جوری باشه آدم هستیم. یک روز که وطن ما درست باشه همه کارهایی که خودمان میکنیم با مردم هم یاد میدیم. این پیامه که به هر کس گوش هر کی میشنیده، این پیامه که هر کس که میشنوه و کل جهان پخش کنه. وطن داره، اگر حمایت نکنینم دستان در نکنه، حمایت نمیکنینم دستان در نکنه. خیلی ازتان ممنونم، خیلی ازتان ممنونم. من امروز خیلی خسته شدم که این حرفا را که میزنم خیلی گریم میگیره. خیلی پیش مردم خیلی کم میارم با خودم، میگم خدایا کشورم چرا اینجوری شده، خدایا کشورم چرا اینجوری شده، خدایا چرا ما حواره شدیم، خدایا چرا ما حواره شدیم، خدایا